به نام خالق هستی. 4 میثاق، کتاب خرد سرخپوستان تورتک، فصل 6، پارت 1. راه تورتک ها به سوی آزادی، شکستن میثاق‌های قدیمی. همه از آزادی حرف میزنند. در همه جای دنیا مردم مختلف، نژادهای گوناگون و کشورهای متفاوت به خاطر آزادی می جنگند. اما آزادی چیست؟ ما آمریکاییان مدعی هستیم که در کشوری آزاد زندگی می کنیم. اما آیا ما واقعا آزاد هستیم؟ آیا آزادیم که همان کسی باشیم که حقیقتاً هستیم؟ پاسخ منفی است. ما آزاد نیستیم. آزادی حقیقی مربوط به روان و جان بشر است، یعنی آزاد باشیم که آن که واقعا هستیم باشیم. چه کسی مانع آزادی ماست؟ ما دولت را مقصر می‌دانیم، آب و هوا را مقصر می‌دانیم، والدینمان را، مذهبمان را، خداوند را مقصر می‌دانیم. واقعا چه کسی مانع آزادی بودن ماست؟ ما خودمان مانع آزادی خویش هستیم. آزاد بودن واقعا چه معنایی دارد؟ گاهی اوقات ما ازدواج می‌کنیم و می‌گوییم که آزادی خود را از دست داده ایم. بعد طلاق می‌گیریم ولی باز هم آزاد نیستیم. چه چیز مانع ما می‌شود؟ چرا نمی‌توانیم خودمان باشیم؟ ما خاطراتی از زمانهای دور داریم، وقتی که آزاد بودیم و دوست داشتیم آزاد باشیم. اما فراموش کرده ایم که آزادی واقعاً چه معنایی دارد. اگر بچه 2 یا 3 یا 4 ساله ای را نگاه کنیم، شاید انسانی آزاد را ببینیم. چرا این انسان آزاد است؟ چون این انسان هر چه می‌خواهد می‌کند. انسان موجودی کاملا وحشی است، درست مثل گل، درخت یا حیوانی که اهلی نشده باشد. وحشی. و اگر انسان‌ها 2 ساله را در نظر بگیریم، متوجه می‌شویم که اغلب اوقات این انسان‌ها لبخند دلپذیری بر لب دارند و دارند تفریح می‌کنند. آنها دارند جهان را کشف می‌کنند. از بازی کردن نمی‌ترسند. آنها وقتی صدمه می‌بینند، وقتی گرسنه هستند، وقتی برخی از نیازهایشان برآورده نشده باشد، می‌ترسند. اما قصه گذشته را نمی‌خورند. مضطرب آینده نیستند و تنها در زمان حال زندگی می‌کنند. بچه‌های کوچک از بیان احساسات واقعی خود نمی‌ترسند. آنها به قدری مهربان هستند که اگر عشق ببینند در آن ذوب می‌شوند. آنها اصلاً از دوست داشتن نمی‌ترسند. این توصیف یک انسان طبیعی است. ما در کودکی از آینده نمی‌ترسیم و از گذشته شرم نداریم. تمایل انسانی و طبیعی ما این است که از زندگی لذت ببریم، بازی کنیم، کشف کنیم، شاد باشیم و دوست بداریم. اما چه بر سر انسان بزرگسال آمده است؟ چرا ما این همه فرق کرده ایم؟ چرا وحشی نیستیم؟ از دیدگاه قربانی می توانیم بگوییم که اتفاق غم‌انگیزی برایمان افتاده است و از دیدگاه جنگجو می توانیم بگوییم که آنچه برایمان پیش آمده طبیعی است. اتفاقی که واقعا افتاده این است که ما حالا یک کتاب قانون شخصی داریم و یک قاضی بزرگ و یک قربانی که زندگی ما را اداره می کند. ما به دلیل وجود این قاضی و این قربانی دیگر آزاد نیستیم و نظام باورهای ما اجازه نمی دهند که آنچه واقعا هستیم باشیم. به محض اینکه ذهن ما با همه این آشغال‌ها برنامه ریزی شد، ما دیگر شادمان نیستیم. این زنجیره آموزش‌ها از انسانی به انسان دیگر و از نسلی به نسل دیگر در جامعه بشری کاملا متعارف است. نیازی نیست که والدین خود را سرزنش کنید
که به شما آموختند مثل آنها باشید. آنها جز آنچه می‌دانستند چه چیز می‌توانستند به شما بیاموزند. آنها بهترین کاری که از دستشان برمی آمده کردند و اگر به شما آزار رساندند به دلیل نحوه اهلی شدن خودشان، ترس‌های خودشان و باورهای خودشان بوده است. آنها بر برنامه ریزی که دریافت کرده بودند تسلطی نداشتند، پس نمی توانستند رفتاری متفاوت داشته باشند. هیچ نیازی نیست که والدین یا کسانی که از ما سوء استفاده کردند از جمله خودمان را سرزنش کنیم، اما وقت آن فرا رسیده است که جلوی سوء استفاده را بگیریم. زمان آن فرا رسیده که خود را از تسلط قاضی برهانیم و این کار از طریق تغییر بنیادی میثاق‌ها امکان پذیر است. دیگر وقت آن فرا رسیده است که از نقش قربانی خلاص شویم. خود واقعی هر یک از ما کودک کوچکی است که هنوز رشد نیافته است. گاهی اوقات وقتی به ما خوش می‌گذرد یا داریم بازی می‌کنیم، وقتی احساس شادی می‌کنیم، وقتی نقاشی می‌کنیم یا شعر می‌نویسیم یا پیانو می‌زنیم یا به هر طریقی احساسات خود را بیان می‌کنیم، این کودک بیرون می‌آید. اینها شادمانه ترین لحظات زندگی ما هستند. وقتی خود واقعی ما بیرون می آید، وقتی به گذشته نمی اندیشیم و دلواپس آینده نیستیم. آن وقت شبیه بچه ها می شویم. اما یک چیز هست که همه اینها را عوض می کند و ما به آن مسئولیت می گوییم. قاضی می گوید صبر کن، تو مسئولی. وظایفی داری که باید انجام بدهی، باید کار کنی، باید مدرسه بروی، باید زندگی را اداره کنی. همه این مسئولیت ها به ذهن هجوم می آورند. آن وقت چهره ما عوض می شود و دوباره جدی می شویم. اگر وقتی که بچه ها ادای بزرگسالان را در می آورند نگاهشان کنید، می بینید که چهرهشان تغییر می کند. می گویند مثلا من یک وکیل هستم. آن وقت صورت جدی یک آدم بزرگ را به خود می گیرند. ما به دادگاه می رویم و همان چهره را در آنجا می بینیم و این همان است که هستیم. ما هنوز بچه ایم، اما آزادی خود را از دست داده ایم. آزادی که از دست داده ایم آزادی خود بودن و بیان خود است. اما اگر به زندگی خود نگاه کنیم می‌بینیم که بیشتر وقتمان صرف کارهایی می‌شود که برای خوشایند دیگران انجام می‌دهیم، برای پذیرفته شدن از سوی دیگران به جای زندگی کردن برای خود. این اتفاقی است که برای آزادی ما افتاده است و ما در جامعه خود و در همه جوامع بشری می‌بینیم که از هر 1000 نفر 999 نفر اهلی شدند. بدتر از همه این که بیشتر ما از عدم آزادی خویشتن آگاه نیستیم. چیزی در درون ما نجوا می کند که آزاد نیستیم، ولی ما نمی‌فهمیم که آن چیست و چرا آزاد نیستیم. مشکل بیشتر آدم‌ها این است که زندگی می‌کنند بی آنکه دریابند ذهنشان تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و به همین دلیل فرصتی برای آزاد بودن ندارند. اولین گام به سوی آزادی شخصی آگاهی نام دارد. ما نیاز داریم که بدانیم آزاد نیستیم تا بتوانیم به سوی آزادی برویم. ما نیاز داریم که از مشکل آگاه باشیم تا بتوانیم آن را حل کنیم. آگاهی قدم اول است، چون اگر آگاه نباشیم هیچ چیز را نمیتوانیم تغییر دهیم. اگر ندانیم که ذهنمان پوشیده از زخم‌ها و پر از سموم عاطفی است، نمیتوانیم دست به پاکسازی و شفای زخم‌ها بزنیم و به رنج کشیدن ادامه می‌دهیم. هیچ دلیلی برای رنج کشیدن وجود ندارد.
با آگاهی شما می توانید عصیان کنید و بگویید دیگر کافی است. می توانید به دنبال راهی برای شفا یافتن و تغییر دادن رویای شخصی خیش باشید. رویای این سیاره تنها یک رویاست، واقعیت ندارد. اگر به داخل این رویا بروید و با باورهای خیش رو در رو شوید، خواهید دید بسیاری از این باورها که شما را به سوی ذهن زخمی هدایت کردند حتی حقیقت ندارند. در خواهید یافت که این همه سال درد و رنج بیهوده کشیده اید. چرا؟ چون نظام باورهایی که به ذهن شما داده شده بود بر دروغ استوار بود. برای همین است که اهمیت دارد استاد رویای خیش شوید. برای این است که تورتک ها استادان رویا شدند. زندگی شما تجلی رویاهایتان و یک هنر است و اگر از رویایتان لذت نمیبرید، هر زمان که بخواهید می توانید زندگیتان را تغییر دهید. استادان رویا از زندگی خود یک شاهکار می آفرینند. آنها با انتخاب هایی که می کنند رویای خیش را در اختیار می گیرند. هر چیزی نتایجی دارد و استاد رویا از نتایج آگاه است. تورتک بودن یک طریقه زندگی است. طریقه‌ای از زندگی است که در آن مرید و مراد وجود ندارد، که در آن شما حقیقت خیشتن را دارید و بر مبنای حقیقت خیشتن زندگی می کنید. یک تورتک خردمند می شود، وحشی می شود و دوباره آزاد می شود. 3 نوع استادی هست که به انسانها کمک می کند تورتک شوند. اولین آنها استادی در آگاهی است، یعنی شما آگاه شوید که واقعا چه کسی هستید و چه امکاناتی دارید. دومین آنها استادی در دگرگونی است، چگونه تغییر کنید، چگونه از اهلی شدن گذشته رها شوید. سومین آنها استادی در نیت است. نیت از دیدگاه تورتک ها آن بخش از زندگی است که دگرگونی انرژی را ممکن می سازد. یگانه موجودی که به طور ناپیدا همه انرژی ها را احاطه کرده است و ما آن را خدا می نامیم. نیت همان زندگی است، همان عشق بی قید و شرط است. استادی در نیت همان استادی در عشق است. هنگامی که از راه تورتک ها به سوی آزادی سخن می گوییم، متوجه می شویم که آنها نقشه کاملی برای در هم شکستن اهلی شدگی و رسیدن به آزادی دارند. آنها قاضی، قربانی و نظام باورها را به انگلی تشبیه می کنند که ذهن آدمی را از آشغال پر کرده است. از دیدگاه تورتک ها همه انسان هایی که اهلی شده‌اند بیمار هستند. آنها بیمارند چون انگلی بر ذهن و مغزشان تسلط دارد. غذای این انگل عواطف منفی است که زاینده ترس است. اگر به توصیفی که از انگل می شود توجه کنیم، می بینیم که آن را موجودی زنده می دانند که از زندگی موجودات دیگر تغذیه می کند. انرژی آنها را می مکد بی آنکه در عوض هیچ کمک مفیدی انجام دهد و به تدریج به میزبان خود صدمه می زند. قاضی، قربانی و نظام باورها کاملا بر این توصیف منطبق هستند. آنها با هم موجودی زنده را می سازند که از انرژی عاطفی یا روانی پدید آمده است و این انرژی زنده است. البته این انرژی مادی نیست، اما عواطف هم از انرژی مادی تشکیل نشده‌اند. رویاهای ما نیز از انرژی مادی نیستند، اما می‌دانیم که وجود دارند. یکی از کارکردهای مغز تبدیل انرژی مادی به انرژی عاطفی است. مغز ما کارخانه عواطف است و گفتیم که مهمترین کارکرد ذهن رویا دیدن است. تورتک ها معتقدند که انگل
قاضی، قربانی و نظام باورها بر ذهن ما تسلط است و رویای شخصی ما را در اختیار دارد. انگل از طریق ذهن ما رویا می‌بیند و از طریق جسم ما زندگی می‌کند. او از طریق عواطفی که زاینده ترس هستند به حیات خود ادامه می‌دهد و از طریق رنج و فاجعه آفرینی رشد می‌یابد. آزادی که ما در جستجویش هستیم، استفاده کردن از ذهن و جسم خودمان و زیستن زندگی خویشتن است، به جای اینکه بر اساس نظام باورهایمان زندگی کنیم یا در واقع نظام باورها به جای ما زندگی کند. وقتی کشف کردیم که ذهن ما تحت تسلط قاضی و قربانی قرار دارد و مای حقیقی به کناری گذاشته شده، آن وقت فقط دو راه داریم. یکی این است که به زندگی همیشگی خود ادامه دهیم، تسلط قاضی و قربانی بمانیم و به زندگی در رویای سیاره زمین ادامه دهیم. انتخاب دیگر این است که همان کاری را بکنیم که وقتی کودک بودیم و والدین ما می‌کوشیدند ما را رام و اهلی کنند انجام می‌دادیم. می‌توانیم عصیان کنیم و بگوییم نه. می‌توانیم علیه انگل اعلام جنگ کنیم، علیه قاضی و قربانی، جنگی برای به دست آوردن استقلال خیش، جنگی برای کسب حق استفاده از ذهن خیش و مغز خیش. برای این است که در همه سنت‌های شمنی آمریکایی از کانادا گرفته تا آرژانتین مردم خود را جنگجو می‌نامند، زیرا آنان در مبارزه دائمی با این انگل ذهنی به سر میبرند. این معنای حقیقی جنگجوست. جنگجو کسی است که علیه اشغال انگل می جنگد. او عصیان می کند و اعلام جنگ می نماید. اما جنگجو بودن به این معنا نیست که همیشه برنده می شویم. ما ممکن است پیروز شویم و ممکن است شکست بخوریم، اما همواره بیشترین تلاشمان را می کنیم و دست کم یک فرصت برای آزادی مجدد داریم. انتخاب این مسیر به ما دست کم تشخیص و اعتبار عصیان را می بخشد و تضمین می کند که ما دیگر قربانی بی‌دفاع عواطف وسواسگونه و بوالهوسانه خیش یا عواطف مسموم دیگران نخواهیم بود. حتی اگر مقهور دشمن بشویم، یعنی مقهور انگل بشویم، باز هم از گروه قربانیانی نخواهیم بود که مبارزه نمی کنند. نهایت پیروزی جنگجو این است که ماورای رویای سیاره زمین قرار گیرد و رویای شخصی خیش را مبدل به رویای بهشت کند. بهشت هم مانند دوزخ در درون ذهن ما جای دارد. آنجا مکانی است برای شادی، برای مسرت، مکانی که در آن آزادی دوست داشته باشیم و واقعاً خودمان باشیم. ما می توانیم در همین زندگی به بهشت دست یابیم. نیازی نیست صبر کنیم تا پس از مرگ به آنجا برویم. خداوند همواره حضور دارد و ملکوت بهشت همه جا هست، اما نخست ما باید چشمی دیدن و گوشی برای شنیدن حقیقت داشته باشیم. ما نیاز داریم که از این انگل آزاد شویم. این انگل را میتوان به قولی تشبیه کرد که 1000 سر دارد. هر سر این انگل یکی از ترس‌هایی است که ما داریم. اگر می‌خواهیم آزاد باشیم، باید انگل را نابود کنیم. یک راه رو در رو شدن با آن است، یعنی اینکه ما بر ترس‌های خود یکی یکی رو در رو شویم. این روندی کند اما نتیجه بخش میتواند باشد. هر بار که با یکی از ترس‌هایمان رو در رو میشویم، کمی آزادتر میگردیم. راه دوم برخورد با آن است که انگل را تغذیه نکنیم.
اگر به انگل غذا نرسانیم از گرسنگی میمیرد. برای این کار باید مهار عواطف خود را به دست بگیریم. باید از سوخت رساندن به عواطف ناشی از ترس دست برداریم. گفتنش آسان است، اما انجام دادنش بسیار دشوار است چون قاضی و قربانی بر ذهن ما تسلط دارند. سومین راه حل تشرف به مرگ است. تشرف به مرگ در بسیاری از سنت‌ها و مکتب‌های باطنی سراسر جهان وجود دارد. در مصر، هند، یونان و آمریکا این مرگی است نمادین که انگل را می‌کشد بی آنکه به بدن مادی ما آسیب بزند. وقتی ما به طور نمادین میمیریم، انگل هم باید بمیرد. این راه حل سریعتر از دو راه قبلی به نتیجه میرسد، اما از هر دوی آنها سخت‌تر است. شجاعت زیادی میخواهد تا با فرشته مرگ رو در رو شویم. نیاز به توان زیادی داریم. بیایید نگاه دقیق تری به این سه راه حل بیندازیم. هنر دگرگونی، رویای دقت دوم. ما آموخته ایم که رویایی که در آن به سر میبریم نتیجه رویای جامعه است که توجه ما را به آن جلب کردند و از طریق باورهایمان آن را تغذیه میکنیم. روند اهلی سازی را میتوان رویای دقت اول نامید، زیرا در طی آن توجه ما برای اولین بار جلب شده و اولین رویای زندگیمان را از آن طریق خلق کرده ایم. یکی از راه‌های تغییر باورهایتان این است که توجه خود را بر همه این باورها و میثاقها متمرکز کنید و میثاقهایی که با خود در گذشته بسته اید عوض کنید. در طی انجام دادن این کار شما برای بار دوم از توجه خود استفاده می کنید و به این ترتیب رویای دقت دوم یا رویای جدید شکل می گیرد. تفاوت عمده در این است که حالا شما معصوم نیستید. وقتی کودک بودید این گونه نبود، چون شما انتخاب دیگری نداشتید. اما حالا دیگر کودک نیستید. حالا به اختیار شماست که آنچه را می‌خواهید باور کنید یا نکنید. می‌توانید هر چه را می‌خواهید باور کنید و این شامل باور کردن خود هم می‌شود. اولین قدم آگاهی از وجود می درون ذهن است. باید آگاه شوید که تمام مدت در حال رویا دیدن هستید. تنها با آگاهی است که دگرگونی رویا ممکن است. اگر آگاه شوید که کل ماجرای زندگی شما نتیجه باورهای شماست و آنچه باورش کرده اید واقعیت ندارد، آنگاه می توانید این وضعیت را تغییر دهید. هرچند برای اینکه واقعا باورهای خود را تغییر دهید نیاز دارید توجهتان را بر آن چیزی متمرکز کنید که مایل به تغییرش هستید. باید بدانید کدام یک از میثاق‌های قبلی را می‌خواهید تغییر دهید تا بتوانید این کار را بکنید. گام بعدی گسترش آگاهی نسبت به همه محدودیت‌هایی است که به خود تحمیل می‌کنید. باورهایی که بر اساس ترس استوار شده‌اند شما را ناخرسند و محدود می‌کنند. باید فهرستی از همه این باورهای محدود کننده، همه میثاقهای مبتنی بر ترس تهیه کنید و از طریق این روند است که شما آغاز به دگرگونی می کنید. تورتک‌ها آن را هنر دگرگونی می نامند که خود استادی کامل است. شما از طریق تغییر میثاقهای مبتنی بر ترسی که موجب رنجشان می شوید به استادی در دگرگونی دست می‌یابند و آنگاه به برنامه ریزی مجدد ذهن خیش به هر طریق که مایل هستید می‌پردازید.
یکی از روش‌های این کار کشف و عمل به باورهایی همچون 4 میثاق است. تصمیم به اجرای 4 میثاق اعلام جنگ علیه انگل برای کسب مجدد آزادی است. 4 میثاق امکان پایان بخشیدن به رنج‌های عاطفی را فراهم می‌کند و می‌توانند درهای زندگانی سرشار از شادمانی و آغاز رویایی جدید را به رویتان بگشایند. دیگر به خودتان بستگی دارد که اگر مایل باشید از امکانات رویای جدید خویش بهره برداری کنید. 4 میثاق برای این خلق شدند که شما را در هنر دگرگونی همراهی کنند و به شما کمک کنند تا میثاق‌های محدود کننده را در هم بشکنید. توان شخصی بیشتری کسب کنید و قوی‌تر شوید. شما هرچه قوی‌تر بشوید، میثاق‌های بیشتری را می‌توانید در هم بشکنید تا زمانی که به هسته مرکزی این میثاق‌ها دست یابید و بر آنها فایق شوید. دست یافتن به هسته مرکزی این میثاق‌ها را من رفتن به صحرا می‌نامم. شما هنگامی که به صحرا می‌روید با شیاطین خود رو در رو می‌شوید و هنگامی که از صحرا باز می‌گردید همه این شیاطین مبدل به فرشته می‌شوند. عمل به 4 میثاق جدید حرکتی از جایگاه اقتدار است. شکستن طلسم جادوی سیاه در ذهن شما نیاز به توان شخصی زیادی دارد. شما هر بار که یکی از میثاق‌ها را در هم می‌شکنید، نیرویی فوق‌العاده به دست می‌آورید. باید با شکستن میثاق‌های خیلی کوچک آغاز کنید که به قدرت کمتری نیاز دارند. وقتی میثاق‌های کوچکتر در هم شکستند، نیروی شما رو به افزایش می‌گذارد تا جایی که بالاخره می‌توانید با شیاطین بزرگ ذهن خویش رو در رو شوید. مثلا دخترک کوچکی که به او گفته شده بود آواز نخواند، حالا 20 سال دارد و هنوز هم آواز نمیخواند. یکی از راه‌های فایق شدن بر این باور که صدای زشتی دارد این است که به خود بگوید من سعی می‌کنم بخوانم، حتی اگر این کار را به خوبی انجام نمی‌دهم. آن وقت او می‌تواند وانمود کند که کسی برایش دست می‌زند و می‌گوید اوه خیلی قشنگ بود. این کار میثاق را به مقدار ناچیزی کم رنگ می‌کند، اما هنوز آن را در هم نمی‌شکند. با این همه او کمی توان و شجاعت به دست می‌آورد که این کار را دوباره و دوباره تکرار کند تا اینکه بالاخره موفق به در هم شکستن این میثاق شود. این یک راه خروج از دوزخ است. شما به جای هر میثاق دردآوری که میشکنید باید یک میثاق شادی‌آور بگذارید. این موجب می شود میثاق قبلی دیگر نتواند باز گردد. اگر میثاق جدید بتواند همان مقدار فضا را اشغال کند، آن وقت میثاق قبلی هرگز نمیتواند برگردد، چون جایش پر شده است. باورهای غریبی در ذهن وجود دارند که این روند را ناامیدانه جلوه می‌دهند. به همین دلیل است که باید قدم به قدم پیش برویم و با خودتان شکیبا باشید، چون این روند کند است. نحوه زندگی فعلی شما نتیجه سالها اهلی شدن است. نمی‌توانید امیدوار باشید که این اهلی شدن در عرض یک روز نابود شود. شکستن میثاق‌ها بسیار دشوار است، چون ما قدرت کلام را از قدرت اراده‌ی ماست به هر میثاق افزوده ایم. ما نیاز به همان مقدار قدرت داریم تا میثاق قبلی خود را باطل کنیم. با قدرتی کمتر از آنچه آن موقع به کار برده ایم نمیتوانیم موفق شویم. به علاوه همه توان شخصی ما برای حفظ میثاق‌هایی که با خود بسته ایم سرمایه گذاری شدند. به همین دلیل است که میثاق‌های ما عملاً مثل اعتیادی قوی هستند. ما به این گونه بودن معتادیم.
به خشم، حسادت و ترحم به حال خیش معتادیم. به باورهایی معتادیم از این قبیل: من به اندازه کافی خوب نیستم، به اندازه کافی باهوش نیستم، چرا سعی کنم؟ دیگران این کار را می کنند چون از من بهتر هستند. همه این میثاق‌های قدیمی که بر رویای ما از حیات حاکمیت دارند نتیجه تکرارهای دائمی هستند. بنابراین برای اجرای 4 میثاق شما نیاز به تکرار دارید. تمرین میثاق‌های جدید زندگی شما را بهتر می‌کند. تمرین است که استاد را می‌سازد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.